سلام دوستان، آموزش امروز یک کوکی رژیمیه. خیلی خوشمزه است برای کسایی که ناراحتی هضم دارن. خیلی مفیده به خاطر سبوسی که توش داره. یه جورایی مدل ساق طلاییه ولی به خشکی ساق طلایی نیست و خیلی خوشمزه تره. درست کردن کوکیا خیلی راحته. همون جوری که مواد لازمش رو میبینید، موادی هستش که توی یخچال خونه‌تون پیدا میشه. همون جوری که دارین مواد لازم میبینید، ممنون میشم این ویدیو منو لایک کنین. اگه کانال منو سابسکرایب ندارین، دکمه قرمز رو بزنین و برام تو کامنت ها قلب بذارین. مرسی. خب بریم این کوکی خوشمزه رو درست کنیم. خوشمزه ما آماده است و شما میتونید با یه لیوان چایی یا یه فنجان قهوه تنهایی کنار عزیزانتون میل کنید. ممنون میشم این ویدیو منو الان لایک کنید. اگه کانال منو سابسکرایب ندارید، خواهش میکنم دکمه قرمز رو بزنید، زنگوله هم فشار بدید تا از ویدیو جدیدم مطلع بشید. لطفا تو کامنت ها برای من قلب بذارید هر رنگی که دلتون میخواد. و اینم بگم که این کوکی رو باید تو ظرف در بسته نگه دارید تا خیلی سفت نشه. تنها نکته هم که شکرش قابل حذفه و میتونید فقط عسل یا شیره توت یا شیره خرما بریزید. اینجوری اگه حس میکنید که براتون بهتر و رژیمی تره، میتونید از این استفاده کنید. این کوکی خیلی سیر کننده است، بسیار جلوی اشتها رو میگیره و یه میان وعده کاملا مقوی و خوب هستش. درست کنید و نوش جان کنید.